ارجمند و خوشنویسی گرانقدر، برادر بزرگترم عزیز و نازنین و همراه امیر عاملی که در این نوبت قبول زحمت کرده و هم نفسیم با او. حضرت آقای عاملی خیلی خوش آمدید، خیلی لطف کردید. انشالله بهار شما سرشار از گل و لبخند باشد و برکت جدی حق رو، عنایت حق رو میطلبیم و آرزو میکنیم برای شما و زندگی شما. درود بر شما. به نام خداوند بالا و پست که مجذوب او بیند هوشیار و مست. رهی را که زاهد به سالی رود، به یک گام شوریده حالی رود. و با سلام، سلامی همه خوش، همه عاشقانه، پر از مستی می، سراپا ترانه. سلامی طربزا چنان دیدن تو، سلامی شکوفا به خندیدن تو. سلامی چنان من، سلامی چنان او، سلامی چو چشمت پر از ذکر هوهو. سلامی که دریا به ساحل فرستد، سلامی که یک دل به یک دل فرستد. و فرستادم اما علیکی نگفتی، علیکی برابیم به پیکی نگفتی، نگفتی علیکی فدای نگاهت، به گوشم نیامد صدای نگاهت. زنده باشید حضرت آقای عاملی عزیزم، برادر هنرمندم. صحبت از این که قبل از اینکه این دوربین روشن بشه، صحبت از بهاریه های شاعران سبک هندی، بالاخص هم ولایتی های شما بود در سده 11 هجری، یعنی واعظ قزوینی و سالک قزوینی، دو تن از شاعران توانمند در حوزه خیالبندی، باز به قول خود شعرا و تذکره‌نویسای سبک هندی، به خیالگری و نقش پردازی، خیال بستن به اصطلاح به کار می بردند و اینها. از واعظ قزوینی شروع کنیم. با کسب رخصت از محضر شما و بینندگان محترم، مطلع سخن رو که با مطلع سال آغاز میشه مزین میکنم به شعر بسیار زیبایی از مولا محمد رفیع قزوینی، واعظ قزوینی، که اتفاقا اینم مطلع دیوان واعظه که استاد ما زنده یاد دکتر سید حسن سادات ناصری معلم ما بوده. این قطعه رو، این مجموعه رو تصحیح میکنم، این مجموعه رو گرد آورده و دیوان واعظ رو تصحیح کرده. این شعر رو نثار بینندگان میکنم که اوقات خودشون رو نثار این برنامه کردند. ای نام دلگشا بی تو عنوان کارها، خاک در تو آب رخ اعتبارها. خورشید و مه دو قطره ز باران فیض تو، مدی ز جنبش قلمت روزگارها. باشد شفق ز بیم تو هر شام بر فلک، رنگ پریده ای ز رخ لاله‌زارها. انگشتی از برای شهادت بود بلند، سروی که قد کشد ز لب جویبارها. از بهر خواندن رقم قدرتت بهار، اوراق گل شمرده به انگشت خارها. بسیار خوب. لطف برات روزی مردم نوشته است، با خط سبز بر ورق کشتزارها. دیوانه خیال تو هر جا که پا نهد، ریزد ز شور عشق تو طرح بهارها. جان دادند راه روان بس که در غمت، هر سنگ در رهت شده سنگ مزارها. موج سراب نیست که در جستجوی تو، افتادند از پی هم بیقرارها. با خامه کی توان ره وصف تو قطع کرد، منزل کجا و رهروی نیسوارها. راه ثنای ذات تو را چون روم، که من دارم به دوش از گنه خویش بارها. گر بایدم کشید ندامت به قدر جرم، خوش کوته است مدت این روزگارها. چون آوری به هشت من روسیاه را، از نسبتم شوند خجل شرمسارها. واعظ اگرچه نیست امیدم به خویشتن، دست من است و دامن امیدوارها. جناب عاملی، حالا ما یه دریچه کوچیک همین غزلی رو که روایت کردید باز کنیم، وارد یه جهان بشیم. معمولاً شعرای معرفت پیشه‌ای که مثلا به عنوان شاعران سده 11 و 12 سبک هندی معروفن، یه
کدهایی دارن، یه کلیدهایی دارن، یه تعابیری دارن که مشترکه و به نتایج مشترک هم میرسن. مثلا شاعر بهار رو نمونه از عظمت خدا میبینه و همه اینها رو به عنوان آیه، البته تو معارف وحیانی و باورهای قرآنی ما ریشه داره. هر سبزه‌ای رو به تعبیر حالا بیدل خواهم گفت یه انگشت شهادت میبینه. اون بیت انگشت شهادت رو بخونید تو این: انگشتی از برای شهادت شود بلند، سروی که قد کشد ز لب جویبارها. هر سروی که بر لب جویباره انگشت شهادت داره گواهی میده به یه وحدانیت. بیدل که حالا واعظ فوتش 1090 اون حدودا باید بشه. بله 1090 اینا. بیدل فوتش در 1133، یعنی حالا یکی در دهلی، عظیم آباد دهلی در هندوستان، یکی در قزوین و در کنارهای البرز. بیدل میگه که هر سبزه در این دشت شد انگشت شهادت. یعنی داره نشان میده، گواهی میده هر سبزه در این دشت شد انگشت شهادت، تازان گل خودروی بدادن نشانها. شعر سبک هندی که عموماً نصیحتیه و هدفمنده، دنبال هدف خاصی میگرده و توصیفش هم حتی توصیفی است که عمق داره، ریشه داره، آدمو به وحدت وجود یا به وحدانیت خدا دعوت میکنه و نهایتاً وقتی از کوچه شعر سبک هندی میرسیم به سرمنزل مقصود و معبود اهل عرفان و اهل معرفت. حالا شعرهای سبک هندی و سبک‌های مختلف شعری عموماً حرفشون یکیه، یعنی در حقیقت حرف جداگانه‌ای ندارن، در نهایت همشون به یک مقصد میرسن. موتیف‌های مشترک دارن و بیان‌ها مختلفه ولی مقصود یکیه. منتها من میخوام یه نکته رو خدمت شما عرض کنم که 100% واقفید که یه انتخابی کردم از شعر واعظ در ارتباط با عموماً در قصیده ها. وقتی که شروع میکنه قصیده رو با بهاریه شروع میکنه. خب بسیاری از شاعران خب با ساقینامه یا ابیات نصیحتی شروع میکردن. قصیده ای داره در ستایش حضرت ختمی مرتبت رسول گرامی اسلام و آغاز این بهاریه مردم رو دعوت میکنه به بیرون زدن از خیش و از خلسه در آمدن و اومدن وارد این رستاخیز شدن. میگه که سوی صحرا سر برآرد مور از سوراخ خیش، این دل بی دست و پا تا کیز موران کمتر است. نهایتا میگه که بزن بیرون، از خودت بزن بیرون، از خونه بزن بیرون. تمثیل قشنگی. مور از لانه خودش زده بیرون، تو چرا موندی توی گوشه خلوت خودت؟ بله واقعا دعوت به بیرون زدن. بعد در قصیده‌ای که توصیف زمستان رو میکنه در صد مهری های اونو در ستایش مولا علی علیه السلام هست و حضرت ختمی مرتبت رسول گرامی اسلام، میگه که هیچ کس را زهره بیرون شدن از خانه نیست. هوا اینقدر سرده، هیچ کس را زهره بیرون شدن از خانه نیست، گر نفس بیرون تواند شد ز نی شیر نر است. اگر نفس از نی بیرون بیار این شیره. بعد رابطه شیر با نیستان باز یه موتیف تو سبک هندی. واقعا میخوام اینو واسه دوستان جوانترمون توضیح بدیم. اصلا شیر و نیستان ارتباطشون یه شبکه تداعی با هم دیگه است، اینا با هم دیگه متصلن. بعد میگه اگه نفس بتونه بیرون بیار، بعد نفس با نگم یه تناسب داره، شیر نره اگر اون نفسه داره شیره، یعنی خیلی با جرأت به تعبیر. بعد میگه که فی‌المثل از خانه گر بیرون رود نور نگاه، فی‌المثل از خانه گر بیرون رود نور نگاه، گر تواند بازگشتن در نظرها خنجر است. اینقدر یخ میبنده که بر زمستون میگه که اصلا در نیا، برو در خیش. نور نگاه اگه از بیرون بیاد بتونه برگرده دوباره اونجا خنجر میشه که به چشم برمیگرده. نکته زیباش که اون خیال انگیزی و خیال بندی که شما فرمود هست، بعد از این با دیده میباید شنیدن حرف را. بعد از این با دیده میباید شنیدن حرف را، بس که میبندد ز سردی گرچه حرف اخگر است. بسیار خوب. بعد سالک ببینید چه بیدادی کرده در وصف بهار در مطلع یک قصیده. جهان چنان شده خرم ز فیض ابر مطیر، که مستعد صفیر است بلبل تصویر. بله، بلبلی که روی تصویره، یعنی توی نقاشی حضور داره، این الان مستعد اینه که چیکار کنه؟
نغمه سر بده. این الان آماده شده بلبل تصویرها، یعنی اون پرنده‌ای که توی نقاشی حضور داره به خاطر این اتفاقی که در طبیعت افتاده میخواد الان نغمه خوانی بکنه. این اوج وجد و اوج از خیش بیرون زدن رو حتی در یک بیت به تصویر میکشه. من اینم بگم باز اینم از اون موتیف های سبک هندیه، بلبل تصویر مثلا، باز اینم تو سبک هندی خیلی رایجه. مثلا تصویر و بلبل تصویر یه موتیف خیلی رایجه بین شاعران سبک هندی در قرن 11 و 12. بعد جناب صاحب ببینید در اینجا چقدر تصویر پردازی و خیال پردازی زیبایی داره. از ابزار موجود از طبیعت استفاده کرده. نشان قوس و قزح دید تا به روی هوا، رساند سبزه به گلزار تیر از پی تیر. در این سبزه وقتی قوس و قزح و مثل کماندی لذت برد و به وجد اومد و با سبزه تیر پرانی کرد به سوی مقصد خودش. بعد جناب احمدی میخوام حالا یه پلی هم بزنیم با این رنگین کمانی که الان شما خوندید، یه پل ایجاد کنیم توی شعر اون دوره. این ظرافتکاری ها، این تصویرگری های با کلمات نهفته است. تو خط و نگارگری اون دوره چی؟ همین ظرافت ها رو میبینیم؟ دقیقاً ما میبینیم مثلا در خط میرعماد وقتی که می‌نویسه بسم، این کمر اسب با اون نرمش ها و قوس های زیبا و زیباشناختی و زیباشناسانه مجسم شده. یا مثلا زیر هر دقیقاً سر یک کبوتره. یا مثلا ما میبینیم ره مرغی، ره خنجری، ره گوشواره‌ای. سه نوع ره که در خط داریم. ره مرغی دقیقاً مثل پشت مرغه، ره خنجری مثل خنجر شده. شاعر نه تنها از طبیعت استخراج میکرد و در استخدام خودش در می آورد زیبایی های طبیعت رو، هنرمندان تصویرگر هم خوب استفاده کردن. خط و نگارگری که به هر حال اونم اوجش یکی از دوره‌های اوجش باز هم روزگار صفویه است و قرن 11 و 12. اساطیری که در اون زمان خلق اثر کردن آثاری رو از عدم به وجود آوردن و تنها به تقلید و پیروی ادامه ندادن. حافظ میگه که تا راه رو نباشی که راهبر شوی. بعضیا در مرحله راهروی میمونن، بعضیا خب به مرحله راهبری میرسن. شخصی مثل میرعماد یا حسین بهزاد یا بزرگانی که یعنی خود طبیعت نقش داره توی اون دقیقاً طبیعت متبلور شده در یک اثر هنری که میبینیم این کارو ما میبینیم یاد یه فصلی میفتیم. یعنی مثلا من دقیقاً خودم وقتی که نادعلیان میرعماد رو میبینم 4 فصل رو در این میبینم و روحیاتی از روحیات میرعماد در این کار متجلی شده که ما داریم نگاه میکنیم. یا شاعر اونجا که میاد میگه بنشین بر لب جوی گذر عمر ببین که اشارت جهان گذران ما را بس. انسانهای زیادی از کنار این جوی رد شدن و تماشا کردن، این اشارت رو نگاه نکردن. میگه که اون کس از اهل اشارت که بشارت که اشارت دانه. اونایی که اهل اشارت بودن و با العاقل و یکفی بالاشاره بودن نگاه میکردن از طبیعت، یک تابلویی میساختن و یه تصویری به اون زیبایی. ما مثلا در کار استاد فرشیان میبینیم در همین تابلو عصر عاشورا، خب دقیقاً این تابلو جزش زیبا نیست. اسب زخم خورده، کبوتر تیر خورده، زن محزون، اما مجموعه این تابلو چقدر زیباست، ترکیب این تابلو چقدر زیباست. و ترکیب خط و نگارگری در دوره صفویه مخصوصاً به خاطر این به اوج خودش رسید که جزء زیبایی ها رو به صورت یک فضای کلی مثل یک سیاه مشق گرده هم آوردن و این جمع آوری شد آثاری که ما داریم ازش لذت میبریم. از سالک می‌خواستید؟ از سالک من اگر که رخصت بفرمایید ابیاتی رو بگم. ز دامن پر بلبل که گرم پرواز است، فروغ آتش گل میرسد به چرخ اسیر. ز بس که پنجه الفت فکنده شاخ به شاخ، برآمدن ز نیستان نمیتواند شیر. این احساسی که در این سبک هندی نهفته است. سزد که لاف جوانی زند زلیخاوار، چنین که بر سر ذوق آمده است عالم پیر. نمیتوان قد جانان کشید در بر تنگ، که میرود ز لطافت تنش برون ز حریر. هجوم سیل بهاری ز بس که تندرو است، دو کوه را به هم افکنده چون دو کشتیگیر. بعد مده به اهل ورع مژده حلاوت و عیش، که نیست زاهد خودکام مرغ این انجیر. برای باده کشتی
برای باده کشی شاهدی به چنگ آور که بهر او غزل تازه‌ای کنم تحریر. در این قصیده یه غزل گفته، غزلش زیباست، زهی مثال رخت نقش خامه تقدیر، شمایل خط و خالت به دیده نقش پذیر، تمام ملک جهان را گرفته زیر نگین، فروغ حسن تو چون آفتاب عالمگیر. که البته بسیار خوب، بسیار خوب. دو شاعر نامدار سبک هندی. البته واعظ خیلی نامآورتره، سالک کمتر اسمش بوده، اما واعظ به هر حال با یه دیوان جامعی هم که سالها پیش به همت دکتر سادات ناصری با همراهی مرحوم رنجی تهرانی، مرحوم استاد مهداد اوستا، همراهی عزیز ما جناب استاد مشفق کاشانی، بله این دیوان به هر حال جمع آوری شده و منتشر شده. شما ماشاءالله چه حضور ذهن خوبی زنده دارید. من همیشه حضور ذهن شما رشک برانگیز بوده، برام لذت می‌بردم. از خودتونم برامون به عنوان بخش آخر این دیدار شعر. چشم. من البته بعد از اینکه شعری به این زیبایی خونده شد سخته که بخوام شعر ترجمه شما بکنم. زنده باشید. بذارید من سکوت کنم. خلوت شما و شعر برادر عزیزم استاد خوشنویس شاعر گرانقدر امیر عارفی. کسی که شهرت خورشید را جهانی کرد، مرا به شوق تو ای خوب جاودانی کرد. دوباره کوچه پر از ازدحام آبر شد، درخت پیر جوانی زد و جوانی کرد. در آمد از قفس قاب بلبل تصویر، همون استفاده، در آمد از قفس قاب بلبل تصویر، کسی به غنچه مگر باز مهربانی کرد. پرنده آمد و باغ از بهار شد لبریز، تو نیز عیش چنان کن که میتوانی کرد. به چنگ شعر من افتاد گیسوان نسیم، که باد با غزلم غمزه‌ای نهانی کرد. چو سر غنچه شود فاش میتوان فهمید، چو سر غنچه شود فاش میتوان فهمید، چگونه راز مرا عشق جاودانی